به نام خدا. سلام، وقتتون بخیر. فصل دوم از ریاضی پایه ششم. مرتب کردن کسرها و اعداد مخلوط. کسرها را از کوچک به بزرگ مرتب کنید. خب یه تعداد کسر به ما داده و به ما گفته که مرتبش کنیم. به غیر از هم مخرج کردن برای مرتب کردن کسرها، روش دیگه ای هم وجود داره و اون این هستش که ما کسرهای کوچکتر از واحد و بزرگتر از واحد رو مشخص کنیم و سپس مقایسه رو جدا جدا انجام بدیم. خب از بین کسرهایی که داریم 3/7 کوچکتر از واحد هست، 1/3 که یه عدد مخلوطه، یعنی کسر بزرگتر از واحد بوده. 3/2 بزرگتر از واحد هست که عدد مخلوطش میشه 1/1/2. اینو هم بدونیم که تبدیل کسرهای بزرگتر از واحد به عدد مخلوط خیلی میتونه ما رو در مقایسه کردن کمک کنه. عدد بعدی 3/5 یک عدد مخلوط هست یا یک کسر بزرگتر از واحد محسوب میشه. 1/3 کوچکتر از واحد هست و 21/7 هم که اگر ساده کنیم 3 واحد کامل میشه، یعنی این هم از 1 بزرگتر هست. این کسر 3 واحد کامل هست. برای مرتب کردن این کسرها من این کسرها رو در 3 دسته تقسیم بندی میکنم. خب کسرهایی که داشتم رو دوباره می نویسم. کسرهای بزرگتر از واحد رو تبدیل می کنم به عدد مخلوط، مثل 3/2 که عدد مخلوطش میشه 1/1/2. همچنین 21/7 هم که میشه 3 واحد کامل. برای مقایسه این اعداد 3 دسته درست می کنم. یه دسته اعداد کوچکتر از 1، یعنی به 1 واحد کامل نرسیدن، کوچکتر از واحد هستن. یه دسته دیگه اعداد بین 1 و 2 و همچنین دسته آخر هم اعداد بیشتر از 2. با توجه به این که کسرهای بزرگتر از واحد رو هم به صورت عدد مخلوط نوشتم، میتونم به راحتی در این دسته بندی ها قرارشون بدم. خب کسرهای کوچکتر از 1 یا کوچکتر از واحد در بین اعدادی که داشتیم، یکی 3/7 هست و دیگری 1/3. این دوتا عدد کسرهای کوچکتر از واحد ما هستند، پس در این دسته قرار می گیرند، دسته کوچکتر از 1. اما اعداد بین 1 تا 2 که عدد مخلوطشون 1 و خورده ای هست، که اینجا 1/1/3 رو داریم، همچنین 1/1/2 هم در همین محدوده قرار میگیره. کسرهای دیگه توی این محدوده قرار نمیگیرن. پس اعدادی که در این محدوده، یعنی بین 1 تا 2 هستن، 2 تا داریم، 1/1/3 و یکی 1/1/2 که می نویسم در این دسته و دسته آخر بیشتر از 2 هستش. اعداد بیشتر از 2 در بین اعدادی که داریم، یکی 3/5 هست، 3 و خورده ای، همچنین 21/7 که شد 3 واحد کامل. پس این دو عدد رو در این دسته قرار میدیم، بیشتر از 2، 3/5 و همچنین 3 واحد کامل که همین 3 واحد کامل همون 21/7 بود. و حالا مقایسه کردنشون راحت تر شد، یعنی جدا جدا میتونیم مقایسه کنیم. در محدوده کوچکتر از 1 یا کسرهای کوچکتر از واحد 2 تا کسر داشتیم. برای مقایسه 2 تا کسر میتونیم هم مخرج کنیم یا هم صورتشون کنیم، یا اینکه از روش پروانه یا ضرب دری استفاده کنیم که این روش به این طریق انجام میشه. صورت کسر اول در مخرج کسر دوم ضرب میشه. 1/7 بالای کسر اول می نویسیم و همچنین صورت کسر دوم در مخرج کسر اول ضرب میشه.
که ضربشون رو بالای کسر دوم می نویسیم. 3 تا میشه 9 تا. خب الان 9 بزرگتره یا 3؟ معلومه که 9 بزرگتر هست. پس نشون میده که کسر 3/7 بزرگتر میشه نسبت به 1/3. این روش سرعتی هست برای مقایسه کسرها. خب بخش اول رو که متوجه شدیم، یعنی در بین کسرهای کوچکتر از واحد متوجه شدیم که 3/7 بزرگتر از 1/3 هست. اما بریم در محدوده بعدی، یعنی بین 1 و 2 که 1 و 1/3 رو داشتیم و همچنین 1 و 1/2. خب کاری با واحدهای کاملشون نداریم، مساوی هست. این طرف یه واحد کامل، این طرف هم یه واحد کامل. ما قسمت های کسریش رو مقایسه میکنیم، یعنی 1/3 رو با 1/2 مقایسه میکنیم. اینجا یه نکته‌ای وجود داره. 1/3 و 1/2 صورت هاشون مشترک هست. زمانی که چند کسر صورت مساوی داشته باشند، کسری بزرگتر است که مخرج کوچکتری داشته باشد. خب الان 1/3 و 1/2 صورت هاشون مساوی هست. پس کسری بزرگتره در این حالت که مخرج کوچکتری داشته باشه، که اینجا 1/2 نسبت به 1/3 مخرج کوچکتری داره، پس بزرگتر میشه طبق نکته‌ای که اینجا متوجه شدیم. پس همینجا با دونستن همین نکته میفهمیم که 1 و 1/2 بزرگتر از 1 و 1/3 هست. واحدهای کاملشون که مساوی بود، اینجا کافی بود که قسمت‌های کسری رو با هم مقایسه کنیم که از همون روش ضربدری هم میتونستیم این کار رو انجام بدیم، اما با دونستن همین نکته دیگه نیازی به استفاده از اون روش نبود. اما در محدوده بعدی که اعداد بیشتر از 2 رو در اونها داریم که تونستیم 2 تا عدد پیدا کنیم، یعنی 3 و 5/7 و 3، که همینجا بدون استفاده از هیچ روش خاصی میتونیم متوجه بشیم که 3 و 5/7 بزرگتر از 3 هست، چون 3 و 5/7 یه مقداری بیشتر داره نسبت به 3 واحد کامل. 3 و خورده ای هست، اما اینجا 3 واحد کامل هست. این خورده یعنی 5/7 باعث شده که بزرگتر بشه نسبت به 3. پس همینجا بدون استفاده از روش خاصی متوجه میشیم که 3 و 5/7 بزرگتر هست نسبت به 3. خب الان کسرها مرتب شدن. اگر دقت کنیم 1/3 از همه کوچیکتر هست، بعدش 3/7، بعدش 1 و 1/3، بعدش 1 و 1/2. 1 و 1/2 همون 3/2 بود. بعدش 3 و در نهایت یعنی بزرگترین عدد بین این کسرهایی که داشتیم 3 و 5/7 بود که یک بار دیگه مرتب شدهشون رو اینجا می نویسم. کوچکتر از همه که کسر 1/3 شد، بعدش به ترتیب حرکت می کنیم به سمت کسرهای بزرگتر. کوچکترین شد 1/3، بعدش 3/7، بعدش 1 و 1/3، بعدش 1 و 1/2 که همون 3/2 بود، پس می نویسم 3/2، بعدش 3 واحد کامل که کسریش 21/7 بود و در نهایت بزرگترین عدد هم 3 و 5/7. 1/3 از همه کوچکتر و 3 و 5/7 از همه بزرگتر.